میدونی منظورش چیه؟ کاری که نقطه‌شو پیدا نکنه. میگه تو دوربین میگه جای چیزی نیست اصلا هر چی. میبینی؟ که گوش نمیده. اصلا میخوام شاید بگم میشنه گردشگری رو بزنم. بلاک بلنگ. هیچ جا نمیشه. همون حرفی که خودم مثلا افکار جاسوسی مثل پهپاده. حساب باست شهر دستم پرش نمیشه ببندی؟ بچه گناه داری اون چیه؟ سنا اون پسره هست که صدا سایه میگرفتی اینا دوستان هم بیا چه چیزی بلندی داره منوکات آخه اینا رو هر کسی هم نداره. اینجا خوشگله چادر بهش میگن چادر چی؟ یکم سورئاله اسم خاصی دارن چادر واسه پیش آقاتون بشه غنیمته یه بادی معلومه تمام اینا یه سال دیگه تا یه سال دیگه مثلا جنگ چیز باشه اینا بهتر بشه
افتاد؟ چیزی بود نه چورن گرفتم پر معموله چرا میبینم که خدا رو نگید مدید بازی بود بهشون دستور بدن اسمش گرده نمیدونم چیکار
آره ولی چیزی نیست. تموم شده فکر کنم.